سلام دوستان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت خانم مهناز بیگزاده هستیم. خانم بیگزاده یک تجربه نزدیکی به مرگ و یا یک تجربه NDE رو دارن که ما ازشون میخوایم بیشتر در این رابطه برای ما توضیح بدن. خانم بیگزاده، ما در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما و بینندگان عزیزتون. این تجربه و جدا شدن روح از بدن من در حدوداً سال 88-87 و اینا، حدوداً میشه بگفت 15-20 سال قبل من این تجربه داشتم. اون موقعی که من این تجربه داشتم نمیدونستم روح از بدن جدا شدنی وجود داره، نه مطالعه کرده بودم، نمیدونستم، اصلا اطلاعی نداشتم از این موضوع. من فکر کردم که خواب دیدم، در حد خواب دیدن. اتفاقا اون سال رمضان بود، ما روزه بودیم و موقع سحری خوردن بود. سحری که تمام شد من همینجور بغل سفره رو دست چپم دراز کشیدم، نه اینکه قصد داشته باشم بخوابم، اصلا یه دراز کوچیک دراز کشیدم. گفتم تا از اون صبح میشه من دیگه پاشم از اون نمازمو بخونم. همون لحظه من الان دقیقاً مطمئنم، یادمه که من روح از بدنم جدا شد. حتی روح خودم رو دیدم که مثل یک کودک 4 دست پا از جسمم اومد بیرون، بدون هیچ دردی، بدون هیچ سختی، خیلی آسون. که همینجور که میرفتم سرمو که برگردوندم یه مانیتور جلوی خودم دیدم که آیکونا از بیرون همون مکان بغل همون خودم، جسم خودم، هیچ جایی، همون بغل جسم خودم آیکونا از بیرون دقیقاً همون جایی که قرار گرفتن. به محض چون میدونین آی باقرزاده همه تجربه میگن، همهشون بلا استثنا میگن آنیه، هرچی اتفاق میفته آنیه، یه لحظه‌ایه. منم فقط چشم بودم و نظاره، فقط مانیتور شده بودم با این همه صحنه‌های قشنگ که وصف شدنی نیستن، ندیدم بر عمرم. مرتب می اومدن این صحنه‌های خیلی خیلی زیبا از جلوی چشم من رد می شدن، ولی با یه لحظه اون صحنه آخریش که خدا قسمت کرد که ببینم، اون که میگم پرده نیست، اون هم بگن رنگه، ولی رنگ سیاه قشنگ کنار رفت اومد پایین. از بالا که اومد پایین دیگه اونی که میبینه با چشم خودش میدونه چی دیده، وصف ناشدنی، اصلا نمیتونی وصفش کنی، بگی روشنایش چقدر، قشنگی اون مکان چقدر، اصلا نمیشه. تو دنیا مثلا میگیم روز روشنه، میگیم خورشید نور داره، ولی نه به اون نور میرسه، نمیتونی وصفش کنی. خیلی خیلی زیبا، خیلی خیلی قشنگ، خیلی نورانی، نور به شدت پاک و روشن و همه جا رنگ. خونه هاشم تو قرآن خوندین دیگه، غرفه است، اسم خونه ها غرفه است، هم مثل تک خونه های تک متعلق به اون، متعلق به این، همین تک استوانه شکل رو کلاهک داشت، بالایشون کلاهک داشت، ولی خیلی قشنگ. مثلا من الان دقیق اون زرد رنگ و نارنجی رنگشو دقیقاً یادمه، درست رنگ زرد و نارنجیش، یعنی خونه های زرد و مثلا نارنجیشو تو ذهنم مونده، تو بیشتر از رنگای دیگه، کلا رنگ و کلا نور و کلا همه چی بگی قشنگی بود. فقط این صحنه ها رو دیدم تو اون مانیتور، چون همه چیزش آنی و یه لحظه‌ایه، همونجا بدون اینکه اصلا تکانی بخورم یا هیچی، یه لحظه خودم رو تو یه محوطه بسیار زیبا، سرسبز، بزرگ، چمناژ وجب، اینقدر مثلا بگی یه وجب 2 وجب، همشون یک دست روش کرده بودن،
یعنی اینقدر قشنگ بود این سبزیش، مثلا نمیشه با سبزی اینجا مثلا مقایسش کرد. حالت یه خود تیره مانند، سبز مایل به تیره بود. یه عمارت سفید بزرگ که دیدم طرف راستم، میگم طرف راستم دیگه نمیدونم چه جوریه توصیفش، یه عمارت بزرگ سفید رنگ با یه جوب آب که از بالا به پایین می اومد و جلوی اون عمارت سفید رد می شد. یعنی آی باقرزاده، زلالی اون آب اون موقع که 20 سال پیش 15 سال من هنوز تو ذهنم بود، میتونم مجسمش کنم. رنگ اونجا، زیبایی اونجا، رنگی، مثلا انواع رنگ، تنوع رنگ. مثلا اون سیاهی که عرض کردم که مثلا اون سیاهی که رد شد اونم رنگ بود، رنگ سیاه زیبا. اون مکانی که آدم مطمئنن که میگه بهشت دیگه، غیر از اینکه ذهنت بره به بهشت خداوند نمیتونی به هیچ توصیفش کنی یا مقایسش کنی تو دنیا. اینقدر بود تجربه من، ولی یه به یاد موندنیه. تا موقع مرگ آدم به یاد موندنیه، نمیتونی نه کمش کنی نه زیادش کنی. همین حدی که اون دوتا این صحنه ها و این بهشت خدا و این مکان زیبا دیگه، خداوند یه لحظه، الان میگه من چند ثانیه‌ای بوده شاید رفت و برگشتم دیگه. موقع برگشتشم که همونجا به طرف چپ خوابیده بودم، تو گوش راستم یه صدای خیلی خیلی بلند با یه حرف، حالا حرف صدا و حرف بود، هرچی بود، با یه مثلا سرعت خیلی خیلی زیاد به داخل گوش من پرید. یعنی از فرق سرم تا نوک پام من لرزیدم موقع برگشت. الان میگم من روح از بدنم جدا شده. ای باقرش، الان من متوجه میشم اون موقع من روح از بدنم جدا شده بود، خواب نبود. ولی چون اطلاعی نداشتم با برنامه‌های شما اصلا من آشنایی نداشتم، من در حد خواب من تصورش میکردم. برای هیچ کم تعریف نکردم چون خودم نمیدونستم این جدا شدن روح از بدنه. فکر کردم خوابه دیگه، به اون صورت برای کسی تعریف نکردم. یکی دو نفر از دوستا دیگه در همین حد. ولی با برنامه زندگی پس از زندگی و با شما که آشنا شدم متوجه شدم نه، این خواب نبوده، این جدایی روح از بدنه. حالا خدا منت گذاشته و میذاره رو بنده هاش، اما میتونست منو ببره جهنم نشون بده. ای باقرزاده، میدونست با اعمال بد خودم، مثلا گناهان خودم، مثلا منو ببره اونجا نشون بده، اونجا رو بهم نشون بده. ولی لطف خدا من دیگه بهشتش رو نشون داد. بسیار عالی. این چیزی هم یادم رفت بهتون بگم، نه مریضی داشتم نه کما رفته بودم. همین میخواستم بپرسم الان ازت. بله، نه مریض بودم بگم تو مریضی، تو حال بد خودم، نه تصادفی هم رخ داده بود مثلا آدم بره تو کما که 3-4 ماه کما بمونه، چند روز کما بمونه. من تعجبم در اینه که صحیح و سالم، حکمت خداست دیگه، نمیدونم، بدون هیچ درد و مریض. خانم بگزاده، ببینید ما امکان داره برای خیلی این سوال پیش بیاد که شاید این اتفاقی بر شما افتاده با تمام توضیحاتی که دادید یک خواب بوده. برای اینکه این رو کاملا روشنش کنیم من این رو میخوام ازتون بپرسم، شما در بعد از این اتفاق قطعا خواب زیاد دیدید یا قبلش خواب زیاد دیدید، آیا هیچ کدوم از خواب‌هایی که دیدید تشابه داشتن با این اتفاقی که براتون افتاد یا نه؟ تفاوت داشتن 100%. ای باقر 100% تفاوت داشتن. 100% توافق داشتن. همین جوری هستیم. بعضی موقع خواب میبینیم فهمیشیم یادمون رفته. ولی من این موضوع 20 ساله 15 سال به بالاست، اصلا یادم نرفته، اصلا تو ذهنم پاک نشده. یه لحظه شد، یه جا شاید نتونم زبانی بگم اونجوری که خودم دیدم، نتونم به زبان بیارم، ولی اصلا یادم نرفته. فرق 100% با خواب داره.
نمیشه با خوابش مقایسه کرد، چون اون موقع من اطلاع نداشتم میگفتم خواب دیدم، ولی اصلا خواب نبود. من روح خودم رو دیدم که از جسمم جدا شد. حالا یه سوال دیگه داشتم. من میخوام بدونم که آیا زندگیتون بعد از این دچار تغییر شد؟ یعنی تأثیر گذاشت در روند زندگیتون یا نه؟ به همون حالتی که بود گذشت؟ الان تأثیرش هست. ای بخشده این تمامی نداره. این بی تأثیر نیست تا موقع من باهاته. همیشه باهاته. همیشه همه لازم مگه آدم مثلا فراموشکاری یادش بده. وگرنه همیشه یادته، همیشه باهاته، نه فراموش میشه. خیلی با عظمته، خیلی با ارزشه. خیلی خیلی با ارزشه. هر کی این تجربه ها رو دیده، حالا کمش یا زیادش، دیگه اون قسمت خداونده که مثلا بیشتر به بقیه داده. مثلا مال بعضیا کمه. مثلا مثل من این صحنه ها بود و این بهشت بود و این عظمت اون مکان بود و بعد اون دوباره اون مکان سرسبز و عمارت و در همین حد، چون نمیتونی کم بگی نمیتونی زیاد بگی، همینی که دیدی میتونی بگی. خیلی با خواب فرق داره، فراموش نشدنیه. هیچ کی فکر نکنم بتونه این تجربهشو فراموش کنه. همه دوستش دارن، همه.